जिस तरह ngân yari di vücut pula بهترین غذا کن، بهترین زن زوس منه یری دی وجود پس عافیت لسمتان یری صحت پر گله لسمتان یری رگویان و طاقت یوم متان دیانا تخلا یری دی روح پلان غذای ضرورت یود دی روح پلان فایده من یود باید بی در زن اونی ضرورت یود دیو چی انذر بنا دیو اسلام قبول باید باید اهل بیت قبول باید باید خدا استنس باید بی لمونی که دول باید اهل بیت استنس باید بی کوی سیرت بی که دول باید با دو چین در بنا دی روح به غذاین وقتی که دیونی طرف یران توجه دوکسه اگر دنیایی که زندگی بزسنا دنیایی که یران ارزش یود یری قدر یود یری قیمت یود اما دنیایی که سومی بعلا دنیایی که بس تله دنیایی که سومی بعلا یران ارزش یود یران قدر یود یران قیمت یود سی برگاهیانو عزیزانو حقیقت انسانی محضر یعنی ارزش قیمت چه یعنی روح پو زنده بسه یعنی روح پو مرده مت په دنیای کن یعنی میکسون سین یعنی مؤمن سون دنیای کن گالین اما یعنی سب سے زیادہ ارزش پو قدر نه قیمت پو سی بارگاه دسنا خداوند متعال بارگاه یاد کنی اهل بیت علیهم السلام بارگاه یاد کنی دی فرس ngane را ضروری این که یعنی دی روح پو باغ جا پایت پا یعنی دی نفس پو زنده جا پایت پا دی دنیای کا دوست پو دی روح پو مرده میشه چا